علی مدد نام من فریده است و در موضوع پیشنهاد گردیده امروزه در گوشه والدین موعد به آموزش محبوبیت درباره استراتژی عملی دستگیری فرزند شما و ذخیره ها برای کمک در پیدایش در سطح تعلیمی می‌آموزیم. اگر یک کودک ذهن تیز و دارای جهت‌های قوی، منفعت‌ها و سمت‌های بهبودی خود را دارد و همچون والدین ما می‌خواهیم آنها را در رشد انکشاف آنها دستگیری نماییم. بیایید اول از فهمیدن آن که خود محبوبی آموزش چیست آغاز نماییم. در حالی که محبوبیت‌های آموزشی در روی قابلیت ذهنی کودک مانع نمی‌شوند، آنها می‌توانند با ملکه‌هایی به مثل خواندن، نوشتن، متماتیک و دیگر فن‌ها تأثیر رسانند. فهمیدن آن مهم است که مسئولیت‌های آموزشی از محبوبیت‌های ذهنی، ایموشنالی و جسمانی فرق می‌کنند. مکتب‌ها برای قانع کردن احتیاجات همه خوانندگان در همه ساحه‌های رشد، از دستگیری در محیط تحصیلات عمومی یا توسط تحصیلات مخصوص، کمک‌های گوناگون پیشنهاد می‌کنند. در داخل سیستم مکتب و بیرون از آن یکچند متخصصانی موجودند که می‌توانند به عائله‌ها و کودکان برای نائل شدن به هدف‌های شخصی تعلیمی و فونکسیونالی آنها کمک رسانند. اگر شما گمان کنید که فرزند شما می‌تواند محبوبی آموزشی داشته باشد، طبیب شما منبع رقم یک است که درباره همه گونه مشکلاتی که فرزند شما دچار می‌شود صحبت نمایید. در خاطر داشته باشید که محبوبی آموزش خلاصه فوری درباره همه گونه مشکلات وابسته به تعلیمی نیست که دانشجویان با آنها روبرو می‌شوند. کودکان باید مرحله های رشد خود را در همه ساحه‌های انکشاف ذهنی از جمله جسمانی، معرفتی، زبانی و اجتماعی ایموشنالی قانع گردانند. اما کودکان با صورت خود انکشاف می‌یابند. اما اگر شما تشویشی داشته باشید، لطفاً با طبیب فرزندتان ملاقات کنید. لطفاً مقاله گوشه والدین را ببینید تا درباره نمودهای گوناگون محبوبیت‌های آموزشی معلومات گیرید. یک برنامه‌ای که از جانب مکتب پیشنهاد کرده می شود و از جانب کارشناسان توصیه داده می شود تعلیم مخصوص می باشد. این برنامه برای خوانندگان دارای وسیع احتیاجات از جمله با محدودیت‌های جسمانی، ایموشنالی، رفتاری و آموزشی پیش بینی شده است. خوانندگانی که معلومات مخصوص می‌گیرند برنامه تعلیمی شخصی می‌گیرند. دانستن آن مهم است که تحصیلات مخصوص مکان یا سمخانه علایده نیست، بلکه یک قطار خدمت‌هایی است که برای هر یک خواننده فرق می‌کند. هدف این فراهم آوردن محیط فراگیر که به خوانندگان در اجرای هدف‌های خود کمک می‌کنند. روند دریافت خدمات یا دستگیری برای فرزند شما از آن آغاز می شود که فرزند شما از جانب مکتب برای موافقت واگذاری کرده می شود. در این روند روانشناسان مکتب، کارمندان اجتماعی، لوگوپد و دیگر متخصصان گوناگون می توانند کار کرده درباره سطح حاضره کودک معلومات گیرند. تحصیلات مخصوص یا دیگر دستگیری اگر با کودک موافق باشد. اگر شما درباره روند ارزیابی تحصیلات مخصوص یگان سوال داشته باشید، با طبیب یا روانشناس مکتب تماس گیرید. روند دریافت دستگیری برای کودک شما با احتیاجات آموزشی می تواند دشوار باشد. لطفاً با ذخیره‌ای که در مقاله گوشه والدین درباره چگونه همکاری نمودن با مکتب خود درباره تحصیلات مخصوص و ذخیره‌ای که در جامعه ما موجودند معلومات گیرید، مراجعت نمایید. تشکر برای گوش کردن و ما بی‌صبرانه انتظاریم که ماه آینده با شما تماس گیریم. علی مدد.